Hello, welcome to this series on angels. سلام. به این سری مجموعه جدیدمون که درباره فرشته ها هستش خوش اومدید. We're going to do about 2 or 3 videos looking at angels. قراره درباره موضوع فرشته ها 2 یا 3 ویدئو داشته باشیم. Seeing who they are, where they come from. و در مورد این صحبت کنیم که فرشته ها چه کسانی هستند و از کجا اومدن. What they've done in the past and what they are doing now. در گذشته چه کارهایی کردن و الان چه کاری میکنن. In today's video, we will just be looking at who they are. توی ویدئوی امروز تنها بر این موضوع تمرکز داریم که فرشته ها چه کسانی هستند. What the Bible says about how they exist, about their power. و اینکه کتاب مقدس در مورد موجودیت فرشته ها چی میگه، چطوری به وجود اومدن یا قدرتشون چطوره. And over this whole series we'll see that essentially they are God's servants. و بعد به این نتیجه میرسیم که فرشتگان خادمین خدا هستند. They are immortal, powerful beings that love God. موجوداتی فناناپذیر و قدرتمند هستند که عاشق خدا. And they are used by him to do whatever he needs them to do. و خدا از فرشته هاش استفاده میکنه تا کارهایی رو که باید انجام بده از طریق فرشته هاش انجام بشه. So let's start off in Psalm 103. بیایم بریم به کتاب مزامیر باب 103 صفحه 761. Psalm 103 has lots of aspects of praise towards God. در مزامیر باب 103 در مورد جوانب مختلف در مورد ستایش خدا صحبت کرده. But at the end, it turns its attention to the angels. و در انتهای این باب تمرکز رو میگذاره بر روی فرشته ها. Verses 20 and 21. آیات 20 و 21. ای فرشتگان خداوند، او را متبارک خوانید. ای زورآورانی که کلام او را به جا می آورید و فرمانبردار اویید. ای جمیع لشکریان او و ای خادمان او که اراده اش را به جا می آورید. خداوند را متبارک خوانید. So the angels are told to praise him. پس به فرشته ها هم گفته شده که باید خدا رو ستایش کنند. But in these verses we find out a lot about the angels. ولی توی همین آیاتی که خوندیم اطلاعات زیادی هم در مورد فرشته ها به دست میاریم. In verse 20 they're called mighty ones. در آیه 20 فرشتگان زورآوران خطاب شدند. So clearly they are powerful. They are powerful creatures. پس واضحه که قدرتمند هستند و موجوداتی قدرتمند. We're also told in verses 20 and 21 that they obey God. همینطور در آیات 20 و 21 این موضوع هم گفته که فرشتگان فرمانبردار خدا هستند. It says in verse 20 they do what he wants. در آیه 20 گفته که هر کاری که خدا بخوان رو انجام میدن فرشته ها. They obey his word. و از کلام خدا فرمانبرداری میکنن. And verse 21 calls them servants who do his will. در آیه 21 هم فرشتگان به خادمانی خطاب شدن که اراده خدا رو به جا میارن. So 3 times we are told in different ways that they obey God. پس 3 بار به روش‌های مختلف تو این آیات به ما گفته شده که فرشتگان از خدا اطاعت میکنن. They are powerful beings who are given instructions by God and they do them. موجودات فناناپذیری هستند، موجودات قدرتمندی هستند که دستورالعمل رو خدا بهشون میده و اونها اون کارهایی که خدا میخوان رو انجام میدن. And also we find out that they actually live in heaven with God. و حتی این رو هم به ما گفته که فرشتگان در عرش با خدا زندگی میکنن و پیش خدا هستن. Now in English we have the word heaven and in Hebrew they had a similar word. در زبان انگلیسی کلمه وجود داره به اسم heaven و در زبان عبری هم کلمه مشابه با heaven وجود داره. And in the Bible this word describes the special supernatural place where God lives. این کلمه heaven که در زبان فارسی به آسمان ترجمه شده در زبان کتاب مقدس به یک جای ماورای طبیعه که محل زندگی خدا هست اشاره میکنه. It is not on the earth and it is not like anything that we would know. این مکان بر روی زمین نیست و جایی هم نیست که ما انسان ها اون رو بشناسیم که کجاست.
It's a special place where God lives. یک مکان خاصیه که خود خدا اونجا هستش. Now, to represent that in this talk, we will be using a specific Farsi word. برای اینکه این کلمه heaven رو در فارسی بتونیم متمایزش کنیم از آسمان، کلمه عرش رو به کار میبریم. So when you hear that word, then it is referring to the special place where God lives. پس هر جا توی این ویدئو کلمه عرش رو شنیدین، بدونین که به اون مکان خاصی که خدا زندگی میکنه اشاره داره. Now in verse 21, the Hebrew tells us that the angels live in heaven with God. حالا در آیه 21 بر طبق متن عبری به ما گفته شده که فرشتگان در عرش با خدا زندگی میکنن. The Farsi cannot really describe that, but the original language clearly says it. توی زبان فارسی نتونسته به وضوح این موضوع رو برای ما توضیح بده، ولی در زبان عبری به طور واضح توضیح داده شده. So the angels are not from the earth, they are from heaven, they live there with God. پس فرشتگان از زمینی نیستن، فرشتگان از عرش اومدن و با خدا اونجا زندگی میکنن. But as we'll see through these talks, they can travel between heaven and earth to do God's will. ولی همونطور که در این ویدیو امروز قراره با هم ببینیم، فرشته ها میتونن سفر کنن، به زمین بیان و کارها و اراده خدا رو انجام بدن. So from this psalm we can learn they are powerful creatures. پس از این مزمور و این آیاتی که الان با هم خوندیم متوجه میشیم که فرشتگان موجوداتی قدرتمندن. They are God's servants who live in heaven. خادمین خدا هستن که در عرش زندگی میکنن. And they can come to earth. و میتونن به زمین هم بیان. If we come to Luke chapter 20, we can also see that they are immortal. اگه بریم به لوقا باب 20 میتونیم متوجه بشیم که حتی فرشته ها فناناپذیر هم هستند. صفحه 1368. So in Luke chapter 20, Jesus is being asked questions. در لوقا باب 20 از عیسی سوالی پرسیده شده. And they are trying to make him make a mistake and make him look stupid. کسانی که دارن سوال میپرسن از عیسی میخوان تلاش کنن یه کاری کنن که عیسی توی جوابهاش جواب اشتباهی رو بگه و خطا کنه توی جوابها. They ask a question about after the resurrection in the kingdom about marriage. سوالی که از عیسی میپرسن بعد از دوران رستاخیز و در پادشاهی خدا هستش و در مورد ازدواج در پادشاهی میپرسن. You can read verses 27 to 33 for yourself to understand the question they asked. میتونید از آیات 27 تا 33 این باب رو برای خودتون بخونید که متوجه بشین چه سوالی پرسیدن از عیسی. But Jesus' answer teaches us about the angels. ولی جوابی که عیسی بهشون میده در مورد فرشته ها هم درش گنجونده شده و در مورد فرشته ها هم به ما چیزی رو یاد میده. So we're going to read verses 34 to 36. میخوایم از آیات 34 تا 36 رو با هم بخونیم. عیسی پاسخ داد: مردم این عصر زن میگیرند و شوهر میکنند، اما آنان که شایسته رسیدن به عصر آینده و قیامت مردگان محسوب شوند نه زن خواهند گرفت و نه شوهر خواهند کرد و نه دیگر خواهند مرد، زیرا مانند فرشتگان خواهند بود. آنان فرزندان خدایند، چرا که فرزندان قیامتند. So he says to them, first of all, look, there actually won't be marriage in this resurrection and the kingdom. پس اولین چیزی رو که در جواب به اینها میگه عیسی میگه که در زمان پادشاهی بعد از رستاخیز ازدواج دیگه وجود نداره. Marriage is a wonderful thing for this time before Jesus returned. ازدواج یک چیز فوق‌العاده است ولی فقط برای این عصر هستش، برای قبل از بازگشت عیسی مسیحه. But in the kingdom, when people are immortal, they will not be having marriage anymore. ولی در پادشاهی وقتی مردم دیگه فناناپذیر شدن دیگه ازدواج نمی‌کنن. It is a different time and God has much greater pleasures and good things for them. در پادشاهی یک زمان کاملا متفاوتی هستش و خدا برای آدم‌ها در پادشاهیش خوشی‌ها و چیزهای متفاوت‌تری نسبت به این دنیا داره.
And eternal life is very different from the life we experience now. و زندگی ابدی در اون زمان خیلی متفاوت از زندگی که الان ما داریم تجربهش میکنیم. But you see in verse 36 he says these people can't die and in that way they are just like the angels. در آیه 36 میبینیم که میگه این آدم ها دیگه نمیتونن بمیرن و به خاطر همین قضیه دقیقاً مثل فرشته ها هستن که نمیتونن بمیرن. So the angels are immortal. بنابراین متوجه میشیم که فرشته ها فناناپذیرن. Right now they are like what us believers can become. الان دقیقاً فرشته ها جوری هستن که ایماندارها در آینده و در پادشاهی میتونن باشن. Now, we don't know where they came from. نمیدونیم که فرشته ها از کجا اومدن. Some people think God created them as an immortal bunch of beings to serve him. بعضی ها اینطور اعتقاد دارن که خدا اونها رو به عنوان یک گروه فناناپذیر انتخاب کرده، خلق کرده که به خود خدا خدمت کنن. Some people think they were part of a previous creation and have now become immortal in the same way we will do when Jesus comes back. بعضی های دیگه اینطور اعتقاد دارن که فرشتگان یک آفرینش اولیه‌ای داشتن و توی آفرینش اولیه‌شون فانی بودن و الان توی این آفرینشی که هستن فناناپذیرن، مثل ما ایماندارها که در پادشاهی خدا قرار فناناپذیر باشیم. I personally believe God created them as immortal beings. من خودم به شخص اینطور اعتقاد دارم که خدا اونها رو به صورت موجودات فناناپذیر خلق کرد. But it is not an important matter. ولی موضوع مهمی نیست که بخوایم بر روش تمرکز کنیم. We know that now they are immortal. این رو میدونیم که الان فرشته ها فناناپذیرن. And they are powerful creatures that have been with God since the creation of the world. و فرشتگان موجودات قدرتمندی هستند که از ابتدا وقتی خدا داشته دنیا رو خلق می‌کرده پیش خدا بودن. So come to Genesis chapter 1. بیایم بریم به پیدایش باب 1. Right at the start of the creation of the world. دقیقاً یعنی برگردیم به ابتدای داستان آفرینش دنیا. And look at what God says when he starts to create us. ببینیم که وقتی خدا داشته ما انسان‌ها رو خلق می‌کرده چی گفته. Verse 26. آیه 26 از باب 1 صفحه 13. آنگاه خدا گفت انسان را به صورت خود و شبیه خودمان بسازیم و او را بر ماهیان دریا و بر پرندگان آسمان و بر چارپایان و بر همه زمین و همه خزندگانی که بر زمین میخزند فرمان براند. So God says, let's make humans in our image. پس خدا میگه که انسان رو به صورت خودمون بسازیم. So he is clearly talking to someone who is there with him. پس مطمئناً به صورت واضح داره با کس دیگه‌ای که اونجا پیش خدا بوده صحبت می‌کرد و این رو میگفته. It can only be the angels who were there with him at creation. تنها فقط فرشته‌ها میتونستن اونجا پیش خدا در زمان آفرینش بوده باشن. And so we are made in their image as well as God's. بنابراین ما انسان‌ها به شباهت و به صورت فرشتگان و خدا خلق شدیم. With the ability to appreciate God and have these higher, greater thoughts. توانایی این رو داریم که خدا رو خوشنود کنیم و میتونیم به چیزهای بالا فکر کنیم. And the book of Job confirms this in chapter 38. حتی کتاب ایوب هم همین موضوع رو برای ما تایید میکنه. In Job chapter 38, God is questioning Job. در کتاب ایوب باب 38 صفحه 665 خدا داره از ایوب سوال میپرسه. Asking him where he was when God was creating the world. خدا داره از ایوب سوال میپرسه وقتی که من داشتم دنیا رو خلق میکردم تو کجا بودی؟ So let's read verses 4 to 7. بیاین از آیات 4 تا 7 باب 38 رو بخونیم. آنگاه که زمین را بنیان نهادم کجا بودی؟ اگر فهم داری مرا پاسخ ده. کیست که اندازه های آن را تعیین کرد؟ اگر میدانی بگو. یا کیست که ریسمان اندازه‌گیری بر آن کشید؟ پایه هایش بر چه چیز نهاده شد؟ و کیست که سنگ زاویه آن را نهاد؟ آنگاه که ستارگان صبح با هم سرود خواندند و پسران خدا همگی فریاد شادی سر دادند.
So you see it says that at this creation the sons of God were there and they were shouting for joy. پس می‌بینیم که میگه وقتی داشته خدا دنیا رو خلق می‌کرده پسران خدا اونجا بودن و فریاد شادی سر می‌دادن. That's referring to the angels. که این عبارت داره به فرشته‌ها اشاره می‌کنه. So they are there with God at creation rejoicing. پس فرشتگان با خدا بودن در زمان خلقت و شاد بودن. The language in Genesis seems to suggest they were helping create things. کلامی که در پیدایش گفته شده این موضوع رو به ما میفهمونه که در زمان پیدایش فرشته ها اونجا بودن و به خدا در آفرینش کمک میکردن. So it seems God gives them his power, the same way he gave it to first century believers who had the Holy Spirit gifts. اینطور به نظر میرسه که خدا از قدرت خودش به فرشته هاش داده بوده که کارهای خدا رو انجام بدن. دقیقا مثل همون واقعی قرن اول بعد از صعود عیسی که خدا از قدرت روح القدسش به ایمانداران داد. And they use this power from God when they are sent on missions by God. که اونها این قدرت رو که خدا بهشون داده شده بود استفاده می‌کردن ازش که مأموریت‌هایی که خدا براشون مشخص کرده بود رو انجام بدن. So they are very powerful creatures. بنابراین واقعاً موجودات قدرتمندی بودن فرشته‌ها. So what would you see if you saw an angel? حالا سوالی که پیش میاد اگر یک فرشته رو ببینیم چی می‌بینیم و فرشته چطور هستش؟ What would they look like? چه شکلی هستن فرشته‌ها؟ We're going to look at some verses now which tell us. میخوایم الان با هم یه چند آیه‌ای رو بخونیم که در مورد ظاهر فرشته‌ها به ما میگه. And they can change how they appear. و همینطور اینکه چطور ظاهر بشن هم متغیره و میتونن تغییر کنن. So first of all, come to Matthew 28. اول از همه بریم با هم به انجیل متی باب 28 صفحه 1298. And we see an angel appear at the resurrection of Jesus. میبینیم که وقتی عیسی رستاخیز پیدا میکنه یک فرشته ای اونجا ظاهر شده بود. So Matthew 28 and we'll read verses 1 to 4. متی باب 28 آیات 1 تا 4 رو میخونیم. بعد از شبات در سپیده دم نخستین روز هفته مریم مجدلیه و آن مریم دیگر به دیدن مقبره رفتند. ناگاه زمین لرزه شدید رخ داد، زیرا فرشته خداوند از آسمان نازل شد و به سوی مقبره رفت و سنگ را از برابر آن به کناری غلتانید و بر آن نشست. چهره آن فرشته همچون برق آسمان می درخشید و جامه‌اش چون برف سفید بود. نگهبانان از هراس دیدن او به لرزه افتاده چون مردگان شدند. So angels can appear terrifying. پس فرشته‌ها میتونن به حالت ترسناکی هم ظاهر بشن. Now they do look like people. We'll see that in a second. شبیه انسان‌ها دیده میشن که حالا آیاتش رو با هم قراره بخونیم. But when they want to, they can appear as glorified, bright, powerful people. ولی اگر بخوان موقع نشون دادن خودشون به دیگران میتونن به صورت موجودات جلال یافته‌ای که درخشان هستند و ترسناک هستند هم ظاهر بشن. This angel comes down from heaven and it looks like lightning. این فرشته که اینجا در موردش خوندیم از عرش به زمین اومده و به نظر میرسه که میدرخشه و خیلی نورانیه. White clothes and powerful and shining. لباس سفید به تن داره، قدرتمنده و میدرخشه. And the guards were so terrified they almost fainted. و نگهبان اون باغ واقعا ترسیده بود و داشته غش میکرده از ترس. It was like they were dead. They fainted and they were unconscious. مثل این میمونده که از ترس داشته میمرده، بیهوش میشه بر روی زمین میفته و دیگه هیچی رو درک نمیکنه. And then in verse 5 the angel starts speaking to the women. We won't read it now. که در آیه 5 فرشته با زن صحبت میکنه که آیه رو دیگه نمیخونیم. So this angel is on a mission from God to open the tomb. پس این فرشته خدا این رو فرستاده که یک مأموریت رو انجام بده و این مأموریتش هم باز کردن در مقبره عیسی هستش. And to give a message to these women. و اینکه یک پیامی رو به این زن بده. And this angel appears
in its full might and glory. و این فرشته در اینجا با قدرت کامل و با جلال ظاهر شده. But you know, angels often appear and people don't even know they're angels. ولی خب یه نکته هم وجود داره که فرشته ها اغلب وقتی ظاهر میشن به انسان ها متوجه نمیشن که اونها فرشته هستن. You can see this many times in the Bible. تو کتاب مقدس چندین و چند بار داستان‌هایی در این باره نوشته شده. In Genesis, 3 angels appeared to Abraham. در کتاب پیدایش 3 فرشته به ابراهیم ظهور کردند. Angels also appear to some of the judges and the prophets. و همینطور فرشته ها به بعضی از داوران و انبیا هم ظاهر شدند. And they don't always know that they are angels. و اونهایی که فرشته ها رو دیدن اغلب نمیدونستن که این کسی رو که دیدن فرشته است. And we can see evidence of this in the book of Hebrews. که میتونیم یک شاهدی، یک آیه رو بخونیم که بر همین موضوع شهادت میده. بریم به کتاب عبرانیان. And we're going to go to Hebrews chapter 13. عبرانیان باب 13 صفحه 1585. And there's a very fascinating verse to look at. اینجا آیه فوق‌العاده‌ای وجود داره که میخوام در موردش بخونیم. So let's look at verses 1 and 2. آیات 1 و 2 باب 13 رو میخونیم. محبت برادرانه همچنان برقرار باشد. از میهمان نوازی نسبت به غریبان غافل مباشید، چرا که با این کار بعضی نادانسته از فرشتگان پذیرایی کردند. So it says, be kind to strangers. پس میگه که با غریبه ها مهربان باشید. And show them hospitality. و مهمان نواز باشید. Because some people have interacted with angels and not known it. چون بعضی از انسان ها با فرشته ها داشتن از فرشته ها مهمان نوازی میکردن ولی نمیدونستن که اونها فرشتن. They thought it was just a normal person. و فکر میکردن که یک انسان معمولی هن. And so when they showed that person hospitality, it was really an angel they were doing it to. بنابراین وقتی از اون افراد مهمان نوازی میکردن متوجه نمیشدن که اونها فرشته هستن. So you might have seen an angel. شما ممکنه فرشته دیده باشید. You might have talked to an angel. ممکنه با یک فرشته صحبت کرده باشید. And you would never know. و هیچ وقت ندونسته باشین که اون شخص فرشته است. Because if they want to, they can appear as normal human men. چون اگر بخوان فرشته ها میتونن به صورت مردهای معمولی ظاهر بشن به انسانهای دیگه. So it's very interesting that I think in their natural state they are powerful and glorious. خب از نظر طبیعی موجوداتی جلال یافته و قدرتمند هستند. But they can hide that if they need to in order to talk to people and do God's will. ولی میتونن این جلال و قدرتشون رو مخفی کنن اگر نیاز باشه که با انسان‌ها صحبتی داشته باشن. Another interesting thing is that sometimes you might not even be able to see them. یه چیز جالب دیگه هم وجود داره که بعضی وقتا اصلا ممکنه احتمالاً نتونیم فرشته ها رو ببینیم. They could be there with you, seeing everything, but you wouldn't know they were there. فرشته ها میتونن یک جایی پیش ما باشن، ما رو ببینن، ولی ما نتونیم اونها رو ببینیم. So we'll look at 2 Kings chapter 6. با هم نگاهی میندازیم به دوم پادشاهان باب 6. And in chapter 6 we read about a battle. صفحه 466 که در این قسمت در مورد یک نبردی میخونیم. And in this battle there is one group of people who are in a city and the other army are outside. توی این نبرد یکی از اون ارتش ها در شهر وجود دارن و ارتش دوم که قراره با هم بجنگن بیرون از شهر و اطراف شهر رو احاطه کردن. We read about a conversation between a prophet and his servant. در اینجا در مورد مکالمه‌ای که بین نبی خدا و خادم اون هستش میخونیم. So verse 15. آیه 15. بامداد روز بعد چون خادم مرد خدا برخاست و بیرون رفت، دید سپاهی با اسبان و عرابه های شهر را محاصره کرده است. خادم پرسید: آه ای سرورم، چه کنیم؟ So the servant of the prophet sees this big army and is very scared. پس خادم این مرد خدا یعنی اون نبی این ارتش رو میبینه بیرون و ترسیده بود. And he says, what shall we do? و بعد میپرسه که چی کار باید بکنیم؟ And let's read verse 16. آیه 16 رو میخونیم.
الیشع پاسخ داد مترس، زیرا آنانی که با مایند از کسانی که با ایشانند بیشترند. The prophet says, no, we've actually got an army for us, and it's a big army. پس این نبی الیشع به خادمش میگه که ما در حقیقت ارتشی داریم که ارتش ما بزرگتره. And then verse 17. آیه 17. و دعا کرد و گفت ای خداوند چشمان او را بگشا تا ببیند. پس خداوند چشمان خادم را گشود و او نگریست و دید که کوهها پوشیده از اسبان و عرابه‌های آتشی نیست که الیشع را در بر گرفته بودند. So Elisha prays and God opens up this servant's eyes. پس الیشع دعا میکنه و بعد از دعا خدا چشمان این خادم رو باز میکنه. And he suddenly sees this whole big army. و بعد از اینکه چشمانش باز میشه این ارتش بزرگ رو میبینه. And it was an army of angels. این ارتشی از فرشتگان بودن. An army of angels ready to do God's will. ارتشی از فرشتگان که آماده بودن تا اراده خدا رو به انجام برسونن. So angels might be there, but we can't see them. پس ممکنه فرشته ها اونجا باشن ولی ما نتونیم ببینیم. And that's where we're going to leave it for this video. حالا تو این ویدیو میخوام دیگه تا اینجا تموم کنیم موضوع امروز رو. In future videos, we will look at what angels do, what missions they go on from God. در ویدیوهای بعدی در مورد این با هم میخونیم که فرشته ها چه کار میکنن و مأموریت هایی که از طرف خدا دارن چیه. But let's just think about what we did for this video. ولی الان بیاین چیزهایی رو که توی این ویدیو با هم خوندیم رو خلاصه کنیم. So angels are powerful beings from God. بنابراین فرشته ها موجودات قدرتمندی از سمت خدا هستند. They are his servants who do his will. فرشتگان خادمین خدا هستند که اراده خدا رو انجام میدن. They have his power. و قدرت خدا رو دارن فرشته ها. They live with him in heaven. با خدا زندگی میکنن که در عرش هستن. But they are able to come to earth to do his will and do his missions. ولی قادر هستند از عرش به زمین بیان و مأموریتی که خدا بهشون داده رو انجام بدن. They are immortal and powerful. فناناپذیر و قدرتمند هستند. And when you see them naturally, you can see that in their power and glory they appear with. و وقتی که یک فرشته رو میبینیم میتونیم اون فرشته رو با قدرت و جلال خاصی که داره ببینیم. But they can hide themselves from sight. ولی خب میتونن خودشون رو مخفی هم بکنن. Or they can appear as normal human beings. یا میتونن خودشون رو به صورت انسانهای معمولی هم نشون بدن. Whatever they need to do to help them fulfill their mission, they're doing. پس هر کاری که احتیاج داشته باشن برای اینکه مأموریتشون رو به کمال برسونن رو انجام میدن. And most of all, they love God and love to serve him. بیشتر از همه فرشتگان خدا رو دوست دارن و عاشق خدمت کردن به خدا. So in future talks, we'll start looking at the sort of things they do for God. بنابراین در ویدئوی بعدیمون در مورد یه سری از کارهایی که فرشته ها برای خدا انجام میدن صحبت میکنیم. But for this talk, goodbye and thank you very much. ولی ممنونیم به خاطر اینکه ویدئوی امروز رو نگاه کردیم و تا ویدئوی آینده خدا نگهدار.